ما دو اپوزیسیون داریم، یک شاهزاده رضا پهلوی و دیگری که ساخته جمهوری اسلامی است. اپوزیسیون جمهوری اسلامی پنهان و نهان خواهان بقای آن حکومت دیکتاتور است، با آن بخش کاری ندارم. اما برنامه عملی ملیگرایان برای انقلاب ملی چیست؟ احزاب، انجمن‌ها و اندیشکده‌هایی که تفکرات ملی دارند و حامی شاهزاده رضا پهلوی هستند فقط یک سری اسامی دهن پرکن هستند یا برنامه و استراتژی عملی برای سرنگونی جمهوری اسلامی دارند؟ ملت تا کی باید چشمشان به اپوزیسیون ملی باشد و انقلابی شکل نگیرد؟ اپوزیسیون موتور انقلاب را روشن می کند یا مردم باید حرکت کنند و اپوزیسیون آنها را حمایت و هدایت کند؟ مهمان این قسمت از برنامه وضعیت قرمز رضا عرب از حزب ایران نوین است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. رضا، تا کی مردم باید چشمشون به اپوزیسیون باشه و اپوزیسیون هیچ کاری نکنه؟ شما باید یه حرکتی انجام بدید یا مردم باید یه کاری بکنن؟ فقط خواهش ازت میکنم نگو که هر دو مکمل یکدیگر هستن یا اینکه کامل کننده یکدیگر هستن. گوش من و هزاران ایرانی از این گفته‌ها، شعارها و این جور برخوردها و تحلیل‌ها پره. سپاسگزارم ازت محمد عزیز برای دعوتت در این برنامه. رضا، من نگاه کن، چون چاکرتم هستم. نگاه کن داخل این سری از مصاحبه ها من سپاسگزار تک تک شما هستم که دارید تلاش میکنید، مخصوصا شمایی که دارم میبینم از نزدیک که چگونه 24 ساعت زندگیتون رو گذاشتید الان داخل کشور استرالیا که تو هستی. الان نیمه شبه، بیدار نشستی که تایممون با هم دیگه بخوره که مصاحبه بشه. این تعارفا رو بیاد بذاریم کنار. آقا، جمهوری اسلامی عملاً داره محکم کار میکنه. موتور اصلاح طلب ها به واسطه اومدن پوزنده خب پر توانتر شده، سریعتر دارن کار میکنن، مخصوصا در غرب و رسانه های غرب دوباره فعال شدن. این تعارفا رو بیا بذاریم کنار. مردم تا کی باید منتظر یک کار عملی باشند؟ ببین، کار عملی شده به نظر من تا الان هم پیشروی های زیادی داشتیم. یعنی اینی که فرض سوالت اینطوری باشه که کار عملی نشده رو من باش موافق نیستم. اما معمولا همیشه در کار سیاسی تا نتیجه مطلوب، حالا اون پایگاه اجتماعی یا اون بخش مهمی از جامعه اون نتیجه مطلوب رو نبینن، معمولا تصورشون بر اینه که خب کاری هم نشده. من مثلا بخوام این روند انقلاب ملی رو یا چند تا از کارهایی که اصطلاحاً اپوزیسیون انجام داده رو بخوام نام ببرم، اول با این شروع بکنم که اپوزیسیون اصولاً نیروهای ایرانگرا هستن. یعنی این رو باید دقیقاً مشخص کرد، چون وضعیتی که در حال حاضر داریم، ما جمهوری اسلامی بر ایران ما در حال حاضر حاکمه که در ماهیت خودش علیه ایرانه. یعنی دولت ایران به حالت تعلیق در اومده. ما ایران متولی نداره، یک دولتی نداره که در منافع ملی ایران و دغدغه ملی ایران و مصلحت ملی اون مسئله اصلیش باشه. خب در این شرایط اون کسی که به ایران میاندیشه و میهم پرست باشه، مشخصاً مخالف سازوکاری که حاکم بر جامعه است و میخواد دوباره دولت ایران رو مستقر بکنه. این رو فقط اول باید تذکر میدادم که وقتی در مورد اپوزیسیون صحبت میکنیم، عملاً اون کسی است که توانایی ایجاد دولت ایرانی رو داره. در کنار این، حالا وظیفه اپوزیسیونی که میخواد این سازوکار ظالمانه و استعمارگرانه در یک معنا رو بر بیاندازه و دولت ملی رو مستقر بکنه بر کشور یا دوباره برگردونه به حالت یک دولتی باشه که دغدغه مردم داشته باشه، چند تا کار باید انجام بده. اولش اینه که این اپوزیسیون باید توانایی رو داشته باشه که یک گفتمانی بسازه، یک نوع نگاهی رو بسازه که در جامعه خریدار داشته باشه و در جامعه ترویج داده بشه. ببین، شما مقایسه کن 10 سال پیش رو با امروز، مقایسه کن 5 سال پیش رو با امروز، شما میبینی که آن چیزی که یا اون گروه ها و افرادی که اپوزیسیون مینامیم در این زمینه موفق بودن که گفتمان ایرانگرا رو گفتمان غالب بر جامعه بکنن، نه تنها در مخالفین رژیم جمهوری اسلامی در خارج از ایران که در قاطبه مردم در داخل کشور هم شما می‌بینید این پیشرفت بوده. از طرف دیگه مبارزه با لابیای رژیم در خارج طبیعتاً هنوز ضعفایی هست. رژیم دسترسی داره به تمام سفارتخونه‌ها
به دولت‌های غربی، به سازمان‌های بین‌المللی. با این وجود شما نگاه کن الان موقعیتی که گروه‌هایی که لابی جمهوری اسلامی هستند، مثلا نایاک، 10 سال پیش داشتن با موقعیتی که الان دارن. در این زمینه هم نگاه بکنیم مبارزه با لابی جمهوری اسلامی اپوزیسیون موفقیت‌های چشمگیری داشته. یعنی از اینها نباید غافل شد. حضور رسانه‌ای ما، رسانه خب دو تعریف داره، اون این دو تا بخش میشه کرد، حالا نه به معنای تعریف، دو بخشه که اون رسانه‌های حالا جریان اصلی یا رسانه‌های الان دیگه میشه بهشون گفت کلاسیک، مثلا تلویزیون‌ها و رادیوها و وبسایت‌ها در معنای حالا یکم جدیدترش. از اون طرف هم شبکه‌های اجتماعی که مخاطب تولید محتوا میکنه. شما نگاه بکنید در حوزه رسانه‌های اجتماعی هم اپوزیسیون پیشرفت داشته. یعنی یکی از این شکایتایی که خیلی وقتا میبینی فرقه جنون میکنه یا همراهان رژیم اسلامی میکنن اینه که ما توییتر یه چیزی مینویسیم، معمولا چیزی هم مینویسن خب دفاع از یا جمهوری اسلامیه یا پهلوی ستیزیه به اشکال مختلف. میگم ما تو شبکه اجتماعی یه چیزی می‌نویسیم ما مورد حمله قرار میگیریم، در حالی که تصورش اینه که شما یک ارتشی اونجا هست، مثلا مخالفین رژیم یک ارتشی دارن در شبکه‌های اجتماعی که هر کسی که با شبکه‌های اجتماعی فارسی آشنا باشه میدونه این درست نیست و خب این جریانیه که در جریان ملی است که در شبکه‌های اجتماعی نمود داره. از طرف دیگه کار دیگه که اپوزیسیون باید بکنه، اپوزیسیون باید تثبیت میکرد یک مرجعیت سیاسی و یک رهبری سیاسی. قبلا هم تو برنامه خودت من اینو گفته بودم که ویژگی‌های لازم برای پیروزی یک انقلاب، عنصر اصلیش یک رهبریه، یک رهبری متمرکزه. شما الان رو مقایسه کن با خیزش مهسا، مقایسه کن با 5 سال پیش. در این زمینه هم ما باز پیشرفت داشتیم. پیشرفتمون این بوده که الان شاهزاده رضا پهلوی در جایگاه رهبر انقلاب ملی هم در داخل کشور هم در عرصه بین‌المللی تثبیت شده جایگاهش. یعنی این خیلی پیشرفت مهمی بوده. من قبلا یه بار گفته بودم که شاهزاده یک انتخاب باید انجام بده، به عنوان این که یعنی همیشه شاهزاده در نظرش این بود که رئیس به عنوان ولیعهد رئیس خب دولت ایرانی بودن یا باید باشند که در تعلیقه. از طرف دیگه انقلاب، جریان انقلاب به یک رهبری انقلابی نیاز داشت. این دوتا ویژگی‌های خاص خودشو داره، دوتا نقش مختلفند. اما شاهزاده شما ببینید در ماه‌های اخیر، در 1 سال اخیر این دوتا رو به زیبایی تونسته به هم نزدیک بکنه. حالا اینها تا اینجا به نظر من پیشرفت‌هایی بود که شما میتونی اگر بی‌طرفانه نگاه بکنی به جریان 5 سال اخیر، این پیشرفت‌ها در اپوزیسیون بوده. یعنی درسته که ما از حیث اجتماعی وقتی میخوایم بگیم که چه شد در سالهای اخیر، میگیم گفتمان ملی، جریان داخل کشور، جریان تحولات داخل از سال 95 به این طرف، میهن‌پرستی و ایرانگرایی روز به روز بیشتر شد و در 96 نمود اعلا پیدا کرد، در 98 هر بار سرکوب شد، در خیزش مهسا دوباره. اینجوری نبوده که فقط واکنش باشه در اپوزیسیون و هیچ کاری نشه، پیشرفتایی بوده. یه سری کارهای دیگه هست که بیشتر الان دیگه میدانیه. به نظر من الان اپوزیسیون در این زمینه موفقیت‌های خوبی داشته. من نمیگم کافی بود، اگر کافی بود ما الان داخل کشور بودیم و داشتیم در وطن زندگی می‌کردیم. خب ریاض یه لحظه استاپ کن، من چند تا نکته رو بگم خدمتت. این که میگه که اپوزیسیون کار عملی کرده و موفق بوده، بله من هم بر این باور هستم که موفق بوده. مهمترین کار موفقیت آمیزی که کرده در 45 سال گذشته اون اپوزیسیون واقعی که ملی گرایان هستن رو زنده نگه داشته، که اون هم یعنی بزرگترین کاری که نسل گذشته ملی گرایان که حالا امروز من به نام ملی گرایان کلاسیک یا ملی گرایان رو نمیدونم بازنشسته یا هر چیز دیگه میتونم ازشون نام ببرم، اونها این زحمت رو کشیدن و ملی گرایی رو زنده نگه داشتن. شاهزاده اطراف شاهزاده موندند، چون من هم همانند تو بر این باور هستم که تنها اپوزیسیون ملی گرایان هستن که در رأس اون شاهزاده رضا پهلوی است و
اونقدر زنده نگه داشتن که از 2 سال پیش به این طرف که منی که تفکرات چپ داشتم، وقتی دیدم که منافع ملی کشورم، تمامیت ارضی کشورم تحت خطر، یعنی خطری داره تهدیدش میکنه و هویت ملی من، زبان فارسی داره بهش حمله میشه و قرار خوابهای شومی بساش دیدن، گفتم آقا خب از اینجا بعد من باید به فکر فلان باشم و دیدم که آقا بهترین گزینه و واقعی ترین گزینه و حقیقی ترین گزینه‌ای که وجود داره گزینه ملی گرایی است، شخص شاهزاده رضا پهلوی است. اومدم این تا اینجا حرف تو قبول دارم که کار عملی کردن و مهمترین کار عملیشون همین زنده نگاه داشتن تفکرات ملی و ملی گرایانه بوده. گفتمان هم ساخته شده. الان گفتمان غالب گفتمانی ملی گرایی است. میتونیم اشاره بکنیم نمیدونم به نسل زد، به کمپین هایی که نسل زد خیلی خودجوش راه انداختن در 1-2 سال گذشته، در شعارهایی که مردم کف خیابان ها دارن میدن، خانواده های دادخواهی که از ملی گرایی دارن صحبت میکنن و دارن با شاهزاده رضا پهلوی صحبت میکنن. تا همین چند وقت گذشته من حداقل 2 تا گفتگو با افراد آسیب دیده یا خانواده های دادخواه و خانواده‌ای داشتم که مثلا فرزند از دست دادن در اعتراضات 1401 و خطاب به شاهزاده پیام دادند. تا اینجا حرف درست. الان چه برنامه‌ای برای اینکه این گفتمانی که ساخته شده تداوم پیدا کنه و همینجور غالب باقی بمونه دارید؟ شما الان جمهوری اسلامی با روی کار اومدن مسعود پوزیده خب داره فعالانه تر داره کار میکنه. داریم میبینیم که در روزها و هفته‌های گذشته نه فقط در رسانه‌های سنتی و کلاسیکی که رسانه‌های ماهواره‌ای و تلویزیونی تعریف میشن، در سوشال مدیا، در یوتیوب شروع به برنامه‌سازی‌های با کیفیت دارن میکنن. بچه‌های ما رو، بچه‌هایی که تفکرات ملی گرایانه دارند، وارد زمین بازی خودشون دارن میکنند و بازی رو اونطوری که خودشون میخوان پیش میبرن، بدون اینکه نمیدونم به واقعیت بپردازن، بدون اینکه به این بپردازن که آقا شاهزاده رضا پهلوی در 1 سال گذشته چه صحبت‌هایی کرده، بدون اینکه به این بپردازن که آقا تفکر ملی و ملی گرایی چیست. میان میگن آقا آره به محضی که چی میشه یه عده میان فوش میدن به ما. آقا اونی که هر کی سیبیل داره بابات نیست، هر کی فوش میده ملی گرا نیست، هر کی میاد نمیدونم فلان کار رو میکنه ملی گرا نیست. برنامه‌تون الان شما داخل حزب ایران نوین واسه اینکه این گفتمان ساخته شده رو همچنان حفظ بکنین، چون اگر بخوایم یکم اینور اونور بکنیم یا هوشیار نباشیم این گفتمان رو اصلاح طلب‌ها به راحتی از دست ما در آوردند، مثل آب خوردن از دست ما در میارن. نکته سوم، آقا لابی فقط نایاک نیست. ما با هر کی مصاحبه میکنیم هر کی میاره میگه آقا لابی نایاک. جمهوری اسلامی صدها لابی دیگه داره. آیا اومدن نمیدونم یک انجمنی تشکیل بشه، یک کارگروهی تشکیل بشه، یک کمیته تشکیل بشه که این لابی ها، آقا نایاک لابی شو جمهوری اسلامیه. جمهوری اسلامی لابی های دیگری هم داره. آیا برای آقا من الان چند روزه دارم میگردم یه مرجعی پیدا بکنم، یه جایی پیدا بکنم که لیست تمام گروه‌ها و جبهه‌هایی که تفکرات ملی دارند، احزابی که تفکرات ملی دارن، آقا یک بانک اطلاعاتی ما نداریم. این یه فقره که ما یه بانک اطلاعاتی نداریم. ببینیم چند تا حزب سیاسی داریم، چند تا جبهه سیاسی ملی گرا داریم که آقا همین پروژه‌ای که من شروع کردم رو بتونم یکی یکی برم باشون مصاحبه بکنم. در مورد این چند نکته برای اینم گفتم که این سال اینا رو پاسخ بده، بعد ادامه صحبتتون میشنوم. حتما. ببین از یه جنبه من این رو بگم که درسته حالا ما تعداد گروه‌های سیاسی داریم، اما تعداد گروه‌هایی که پروژه‌های عملی انجام میدن کمه. اینو صادقانه میگم. ما در حزب ایران نوین پروژه‌های متعدد داریم. من اینو میتونم ادعا بکنم اینجا. شما هم راستی آزمایی میکنید، دوستانم میشنون اینو راستی آزمایی میکنن. ما در حزب ایران نوین، حالا دوستان از فرشگردم بودن اومدن، در فرشگردم همینطور، بعد در حزب ایران نوین پروژه محور بوده. ما در توانمون پروژه های انجام شروع میکنیم، پروژه ها رو پیش میبریم، موفق میشه موفق نمیشه. در مورد از آخر شروع کنم و بعد برسم به برنامه حزب و اینها. در مورد اینکه لابی گفتی، من باید موافقم. جمهوری اسلامی بالاخره دولت مستقر در ایرانه. طبیعتاً سازوکارهای دیپلماتیک بین‌المللی این دولت رو در حال حاضر به رسمیت میشناسه. یعنی اونها نیازی اونقدر هم به لابی به اون معنا ندارن، چون دیپلمات دارن در کشورهای مختلف. من خودم توکیو ماه پیش در جلسه دانشگاهی سازمان ملل شرکت کردم از طرف حزب ایران نوین. اونجا من دیدم که خب جمهوری اسلامی بالاخره نفوذ داره، با اکثر این دیپلمات‌ها صحبت کرده. روایتی که اینها دارند
از ایران و اتفاقاتی که داره میفته همون روایتی که شما میبینی خیلی از این دیپلمات‌های جمهوری اسلامی تو نیویورک توی مقر سازمان ملل میدن. با وجود این که این دیپلمات‌ها، اون برداشت من این بود که اکثرا نگاه منفی دارن به دیپلمات‌های جمهوری اسلامی به عنوان یک سری آدمای زبون نفهم، اما از طرف دیگه هم روایت اونها روایت بود شنیده. خب این کاریه که ما در حزب ایران نوین کردیم، به خصوص در دفتر روابط سیاسی این کار شده. در کشورهای مختلف با دولت مردای مختلف صحبت کردیم، با دیپلمات‌های مختلف. در همین استرالیا که من هستم دوستان حزب ایران نوین ارتباط برقرار کردن با نمایندگان مجلس، با سازمان‌های مختلف، به خصوص در بعد از این کشتار 7 اکتبر و جنایتی که حماس در اسرائیل انجام داد. خب اینجا خیلی ارتباطات خوبی برقرار شد، هم در اینجا هم در اروپا، بین حزب ایران نوین و انجمن‌های یهودیان، نمایندگان یهودیان. اینها همه به نظر من ستون‌هایی شده برای اینکه ما کمک کنیم صدای ایرانیان رو و اون حالا برنامه انقلاب ملی رو به گوش این سیاستمداران غربی برسونیم. این خودش یک مثاله در مورد اینکه چه کار باید بکنیم و چه کار حزب ایران نوین میکنه. به نظر من در حال حاضر برعکس بعضی از صداهایی که خیلی اصرار میکنن بر ائتلاف اپوزیسیون، گروه‌های مختلف باید با هم ائتلاف کنن، که من معتقد نیستم ائتلاف الان وقتشه. ائتلاف رو در لحظه پیروزی باید بکنیم برای تشکیل دولت موقت. الان اون گروه‌ها و احزابی که توانایی انجام پروژه دارن در راستای براندازی باید با همدیگه پروژه مشترک تعریف بکنن. این کمک میکنه به اون اتحاد انقلابی که نیازه. یکی از این پروژه ها که مثلا ما داریم الان انجام میدیم، هر جا توانشو داریم. محمد تو میدونی که بالاخره این کار ما کار داوطلبانه است، به عشق ایرانه و هممون یک شغلی هم داریم و بعد کار سیاسی و کار علیه جمهوری اسلامی رو انجام میدیم. اما تا جایی که تونستیم، در کشورهایی که تونستیم نیرو داریم، ما تلاش کردیم این پروژه گسترش ارتباطاتمون با دولت مردا و سازمانهای دولت مردا و دولت زنهای کشورهای غربی و سازمانهای سیاسی و اجتماعی که اینجا هستن برقرار کنیم. این یه پروژه بوده که پیشرویایی هم داشته. حالا من اینا رو در حزب میگم، حالا شاهزاده همینطور که خودت هم اشاره کردی، خب کارنامه بسیار درخشانی در این 1-2 سال اخیر در این زمینه داشته. من اونا رو نمیخوام بگم چون ما طبیعتاً نمیتونیم از اون کردیت بگیریم، مثلا اون کار رهبر انقلاب بوده. بحث دیگه‌ای که هست در زمینه شبکه سازی، شبکه‌ای از انقلابیون در خارج از کشور خب در ذیل حزب ایران نوین شکل گرفت. طبیعتاً گروه‌های دیگه هم چنین شبکه‌ای دارن. ما از همون بعد به تأسیس شروع کردیم به شبکه‌ای از انقلابیون در داخل کشور، اون رو هم ایجاد کنیم. خب این زمان میبره، با توجه به اینکه خب امنیت همراهان حزب در داخل کشور هم باید مد نظر قرار بگیره. ما این پیشرویایی داشتیم، ما این شبکه‌ای رو داریم و میتونیم از این شبکه در شرایط مقتضی استفاده هم بکنیم. اینها خب اون چیزهایی که باید همه گروه‌ها به نظر من انجام بدن، چون بحث بر اینه که این تیم‌های کوچیکی که باید شکل بگیره، این تیم‌های کوچیک در محلات شکل میگیره. تیم 2 نفره 3 نفره، تیم‌ها نباید بزرگ باشه. این تیم‌های کوچیک باید از الان شکل بگیره. این گروه‌های سیاسی باید این خط رو منتقل بکنن به داخل. این گروه‌های 2-3 نفره ممکنه در پادگان‌ها شکل بگیره توسط سربازا یا افسرهای جزء. اینها باید شکل بگیره. خب این پروژه‌ای بوده که ما شروع کردیم، داریم پیش میریم. امیدوارم که اینا بتونه فعال بشه در خیزش بعدی، چون همونجوری که میدونید خیزش ترکیبی یا توازنی است بین تصادفاتی که رخ میده و اون وضعیت انقلابی که حالا براش پیش بینی شده و برنامه‌ریزی شده. پروژه دیگه‌ای که ما شروع کردیم، قبلا هم دربارش صحبت شده، به زودی دربارش بیشتر صحبت میشه، کمپین‌های ضربه زدن به منافع رژیم، خرابکاری شرافتمندانه، که حالا دربارش به زودی بیشتر خواهید شنید. اینا فقط 3 تا از پروژه‌هایی بود که همین الان ما داریم پیشروی میکنیم و داریم جلو میریم. حالا پروژه‌های دیگه هم هست، نمیدونم میخوای سوال بپرسی یا آره سوال دارم ازت. آره نگاه کن، این که میگی که صحبت میکنم بعد راست آزمایی کن. آقا من به بچهای حزب ایران نوین باور دارم. بارها هم تلاش کردم که مصاحبه‌هایی داشته باشم که بندازمتون گوشه رینگ، بهتون بگم همچی کاری کردید، ولی خب باگ‌های خیلی کمی ازتون گرفتم. بارها گفتم بچه‌هایی که در حزب ایران نوین هستن بچه‌هایی هستن که اغلبشون تخصص، یعنی کسایی که در رأس هستن و در کارگروه‌ها هستند، تخصص‌هایی دارن که در
اون حوزه‌ای که دارن کار میکنن متخصص این حوزه هستن، با این قضیه هیچ کاری ندارم. به گاهی وقتا مثلا تو دلم میگم آقا لعنتی ها هر چه، یعنی اغلب آدم حسابی هایی که بچهای نسل ما هستن، بچهای جوان هستن، همه اومدن داخل مثلا بقیه احزاب تحلیلگری یا چیز کمتری دارن و مثلا در چند وقت گذشته با چند تا از حزب ها، گروه ها و جبهه ها صحبت کردم که آره ما کسی نداریم، هر کی بوده رفته سمت حزب ایران نوی. تا اینجا قبول دارم آقا جلو هستید، پیشتاز هستید، دارید فعالیت میکنید، کار دارید میکنید، بعد ولی خب این کارها باید تا کی روی کاغذ باشه، یه جایی باید وارد جامعه بشه دیگه. کجا قراره وارد جامعه بشه؟ شما نمیدونم کمپین فلان کردید، راهکار فلان دارید، همه این چیزها درست تا زمانی که روی کاغذ هیچ اثری، هیچ تأثیری نخواهد داشته. کی وارد جامعه میشید؟ یک نکته دومی که برگشت گفتی که ما عشق به ایران داریم، بله ما هممون عشق به ایران داریم و متاسفانه یکی از مشکلات همین عشق به ایران داشتن سبب میشه که احساسی و عاطفی برخورد کنیم، عقلانی برخورد نکنیم. نمیگم عشق به ایران داشتن بده، صحبتم اینه که عشق به ایران داشتن سبب میشه مانع از رفتار عقلانی خیلی وقتها میشه. همه ما خودمون رو مالک ایران میدونیم، بله تک تک ما مالک ایران هستیم، اون سرزمین مال تک تک ما هست. اگر اصلاح طلبی میشینه داخل یک مناظره یوتیوبی میگه ما که اینجا هستیم، تو بیخود میکنی که اونجا هستی. اگه ما اونجا نیستیم به خاطر اینکه تو و امثال تو اونجا دارید عوام فریبی میکنید، فریب دارید میدید، یهودی ستیزی دارید میکنید و میایید نمیدونم کاور یه منتقد رو به تن میکنید، ولی از خامنه ای حرف نمیزنید، جرأت این رو ندارید یک کلمه در مورد خود که مهمترین مشکلات خامنه ای بیایید صحبت بکنید. تک تک این مسائل رو قبول میکنم. خب یه نقدی دیگه هم که مثلا به اغلب بچه‌هایی که دارن کار میکنن و ملیگرا هستن و عشق به وطن دارن و وطن دوست هستند دارم اینه که آقا در ماهای گذشته با افراد خیلی زیادی من صحبت کردم، تو آف رکورد حرف میزنیم که آره من یه پروژه دارم، پروژه‌ام خیلی خوبه. میگم خب آفرین، این پروژه خیلی خوبه، عملیاتی هم میشه، چرا اجراش نمی‌کنی؟ نه ارتباطی با شاهزاده ندارم. چرا باید ارتباط با شاهزاده داشته باشی؟ چرا فکر میکنید که حتما باید مشروعیتی از شاهزاده بگیرید تا بتونید یک کار رو عملی بکنید؟ شاهزاده یک رهبر سیاسیه. اونهایی که اومدن تعریف رهبر سیاسی رو به ابتذال کشوندن، هدفشون گمراه کردن شما بوده. شاهزاده که نمیتونه با تک تک افراد مستقیما در ارتباط باشه، آقا اصلا نیازی نیست. من اصلا با شاهزاده در ارتباط نیستم، دارم کارم هم پیش میبرم. چرا فکر میکنید برای یک پروژه، برای اجرایی شدن یک پروژه حتما باید با شاهزاده در ارتباط؟ شاهزاده چه کار میخواد واسهتون بکنه؟ آیا قراره بیاد بخشی از پروژه شما رو بگیره؟ نه. آیا قراره نمیدونم کمک مالی از شاهزاده بگیرید؟ نه. پس چرا همین باشه. خب باشه که چی بشه؟ اون داره کار خودش رو انجام میده، شما کار خودتون رو انجام بدید. وقتی در راستای تفکرات ملی و در راستای تنها آلترناتیوی که هست و اون شاهزاده رضا پهلوی، کار خودتون انجام بده هموطن من. چه نیازی داری که آقا نه حتما شاهزاده حتما باشه؟ واسه چی؟ تو که میگه آقا پروژه رو نوشتی، هیچ نیاز نمیدونم سیاسی و فنی و مالی هم که به شاهزاده نداری، کارتو میتونی انجام بدی، خب انجام بده. نه اگر مشروعیت داشته باشم بهتر دیده میشه. نه عزیز من، تو اگر تداوم داشته باشی، تو اگر درست کار بکنی حتما دیده میشی. اون موقع شاهزاده هم میاد بهت میگه سلام چقدر کار خوبی داری میکنی. الان صحبتی داری یا سوالمو بپرسم؟ چقدر درد و دل داشتم. بگو. نه کاملا درکت میکنم. نه دلیل این، من کاملا با اون حرفت موافقم که استمرار واقعا مهمه، چون انقلاب کردن به این سادگی نیست. اگر بود در هر کشوری که مستعد انقلاب سالی چند تا انقلاب میشد. انقلاب کردن اونم وقتی که طرف سامون حکومت ایدئولوژیک پیچیده و بیرحمی همچون جمهوری اسلامی پیچیده هم هست. ببین دلیل این که برخی از دوستان اصرار دارن، اولا که من خودم زیاد شده ایده دریافت کردم و دریافت میکنم از داخل کشور و از خارج کشور در مورد انقلاب. این ایده ها بسیار بالاست. اکثرا هم همینجوری که شما آسیب شناسی کردی این توقع رو دارن که حمایت بشه توسط شاهزاده. دلیلش اینه که احساس میکنن، احتمالاً من حدس میزنم به دلیل ضریب نفوذی که شاهزاده داره، اگر یک ایده رو شاهزاده مطرح بکنه خب اجرا خواهد شد یا انجام میشه، که خب به نظر من تحلیل اشتباهی است. نکته اینجاست که فرض بگیرید که یکی از این ایده های شما به گوش شاهزاده برسه و ایشون تصمیم بگیرن که این ایده خوبیه و باید همچین فراخوانی داده بشه. مسئله اینجاست که زمینه مساعد برای این ایده ها اجرا شده یا نه.
به نظر من در اکثر موارد، یعنی 99% پیشنهادها و ایده هایی که از داخل و خارج حداقل من خودم دیدم فرستاده شده واسه دفتر مطالعات حزب ایران نوین یا کمیسیون انقلاب حزب ایران نوین، ایده هایی بوده که زمینه اجراییش وجود نداره. مثلا یه ایده ای که من اول صحبتم گفتم، شاهزاده نقشی داشتن به عنوان شاهزاده ولیعهد، رئیس دولت تعلیق شده ایران. از طرف دیگه توقعی هم در سالهای اخیر بود که ایشون رهبر انقلاب باشن. این دوتا نقشای بسیار پیچیده است. به نظر من خیلی از دوستان توجه نمی‌کنن به پیچیدگی این نقش‌ها و خب ضریب نفوذ رو همه می‌بینن. اون کسایی هم که داخل کشور حامیان رژیم که خب حمله هم می‌کنن، دقیقاً به دلیل همین ضریب نفوذی که شاهزاده داره حمله می‌کنن، احساس خطر می‌کنن. مثالی که می‌خواستم بزنم این بود که ببین مثلا در مورد اعتراضات خیابانی، همیشه خیلی از دوستان این استدلال رو مطرح میکنن که اگر فراخوانی داده بشه مردم میان تو خیابون. بحث اینه که شما به چشمانداز شهرسازی در ایران نگاه کنید، ببینید که چجوری مردم جمع میشن و چجوری مورد سرکوب قرار میگیرن. شما اگر نگاه بکنید عمده اعتراضات و فراخوان‌ها همیشه در مورد اون اماکن شهری در داخل مثلا تهران در ایران بوده که آدمای پیاده میتونن توش تحرک کنن، مثلا چهارراه ولیعصر، خیابون انقلاب، محله‌های مرکزی شهر، جایی که افراد قرار توش جمع بشن. این همیشه نگاهی بوده به اون به اون بستر شهری و اینکه اعتراضات اونجا باید شکل بگیره. اما جمهوری اسلامی از اون طرف راه‌های بسیار زیادی برای اینکه کوچکترین حلقه اعتراضی شکل بگیره تدوین کرده بود و همیشه اجرا میکنه. یعنی استاد شده در اینکه شما اگه در اون محلات، در اون مناطق که همیشه اعتراض میشه، اعتراضی بخواید برگزار بکنید، جلوشو بگیره. مثلا مثالی که من میزنم این که در سالگرد مهسا علیرغم اینکه جامعه مستعد اعتراض بود و توان اعتراض هم داشت، جمهوری اسلامی اجازه نداد که کوچکترین حلقه‌های اعتراضی شکل بگیره. خب اگه الان شما میخواید پیشنهادی ارائه بکنید که من میگم در حال حاضر باید تیم‌های کوچک ساخت و رفت سمت خرابکاری شرافتمندانه، ضربه‌های رضا من با این خرابکاری با این واژه شرافتمندانه مشکل دارم. واسه فکر کنم داخل مسابقه قبلی هم با یکدیگر، نمیدونم با تو بود یا با محمود ابطحی بود، در مورد این قضیه صحبت کردم. گفتم آقا با این واژه چون شرافت یعنی اخلاق یک امری نسبی است و به باور من این خرابکاری شرافتمندانه، این صفت شرافتمندانه رو که گذاشتی صرفا به خاطر اینکه یه فیگور و افه مدنی بگیرید که بهتون حمله نشه. آقا خرابکاری مدنی داریم ما، نمیدونم خرابکاری دیگه شرافتمندانه و غیر شرافتمندانه نداره. اگر حکومتی که روبروی ما ایستاده جوانان وطن رو داره با گلوله میزنه، حکومتی شرافتمند بود، یک اخلاق، یعنی تعریف اون اخلاقیات بین ما و اون حکومت دیکتاتور برابر بود که قاعدتا اینجوری نمیتونه باشه، چون جهان بینی ما با جهان بینی اونا مشکل داره. نمیدونم این شرافتمندانه شو چرا، اگه توضیح بدی سر این واژه. الان بهت میگم، ما مفصل اینو توضیح دادیم، به زودی به دست همه میرسه. یعنی مفصل من به اون میرسم. اون جمله قبلیمو تموم کنم بعد پاسخ اینو میدم. الان به نظر من اون چیزی که دوستان بیشتر باید بهش فکر بکنن اینه که چجوری میشه از مناطق متفاوت شهری استفاده کرد برای اعتراضات. یعنی به جای اینکه شما خیابون انقلاب رو بخوای ببندی، مسدود کنی و اعتراض شروع کنی، شما با مثلا با یک برعکس کردن یک سطل آشغال یا یک ماشین رو متوقف کردن در یک اتوبان، شما میتونی اونجا رو دچار بحران بکنی و اعتراض رو از بزرگراهایی که محل عبور عابر پیاده نیست شروع بکنی. میخوام بگم که مثلا ایده هایی که مطرح شده بررسی میشه و خب باید در مراحل بعدی مورد توجه قرار بگیره. کی وارد جامعه هم میشه؟ سال اولت بود. به نظر من هر وقت که مهیا شده باشه بسترش و این بستر مقدار زمان میبره. سریع برگردم به این که گفتی شرافتمندانه چرا هست. ببین خرابکاری، ما جامعه رو قرار ایران رو از جمهوری اسلامی پس بگیریم. این رو در شعار خیابان دیدیم. ایران رو از جمهوری اسلامی پس بگیریم. این رو در خیابان گفتیم و گفته شده، مرتبا میگیم. پس گرفتن ایران یک مسئولیت اخلاقی برای ما ایجاد میکنه.
اونجا مثلا حالا میگم این مفصل توضیح داده میشه به زودی. ببین ما یه دوراهی داریم. مثلا نلسون ماندلا رو که شما نگاه بکنید در متن دفاعیاتش اونجا میگه ما هر چه کردیم اعتراض مدنی علیه رژیم آپارتاید آفریقای جنوبی به بن‌بست خورد. ما هر نوع از مبارزه مدنی رو امتحان کردیم، هر بار سرکوب شدیم و هر بار دچار افسردگی بیشتری شدیم. ما به یک دوراهی رسیده بودیم. جامعه مستعد این بود که حرکت کنه به سمت تروریسم، اما ذات ما، فلسفه سیاسی ما، مرام ما، میهندوستی ما مانع از این میشد که ما بریم سمت تروریسم. ما به جایی که به سمت تروریسم بریم، طبیعتاً ما رفتیم به سمت این که خرابکاری کنیم، سابوتاژ کنیم و اون چیزی که ما بهش میگیم خرابکاری شرافتمندانه. حالا اینو شما مقایسه کن با اون کاری که 57ها کردن در پیروزی انقلاب 57. یه لحظه از نلسون ماندلا مثال میزنی. خب اصلاح طلب ها هم یا اینکه فرقه جنون هم هر وقت میخوان که بیان شروع به تخریب تئوریک ملی گرایان بکنن، میان مثال هایی میزنن که مال چند دهه قبل بوده، مال جامعه قبل بوده. در سوالی که من واسم پیش میاد اینه که آیا زیباشناسی در جهان امروز، در جامعه امروز، آیا همان زیباشناسی است که در زمانی که ماندلا این صحبتو کرده بوده؟ خواست مردم آیا همون بوده؟ انتظارات مردم، ظرفیت‌های جهان، ظرفیت‌های اقتصادی، سیاسی، ظرفیت‌های اجتماعی آیا همون بوده؟ آیا اون صحبتی که ماندلا کرده با توجه به جغرافیا، با توجه به قوم شناسی، با توجه به رفتار شناسی، با توجه به نمیدونم نقطه جغرافیایی که ایران قرار گرفته، آیا این، چون به هر حال ما جوامع رو نمیتونیم چون یه نفر داخل یک جا پیروز شده بیایم بگیم که آقا پس اون تئوری که داشته، اون نگاهی که داشته واسه مابقی جوامع هم کارسازه. از لحاظ مثلا ما در ایران خرد فرهنگ های متعدد داریم. هر خرد فرهنگی که در ایران وجود داره یک سری رسم و رسومات داره. تمام اینها رو که کنار یکدیگر بذاریم ملیت ما رو شکل میده. از لحاظ رفتارشناسی نمیدونم متوجه منظورم شدی، سوالم شدی یا نه؟ آره کاملا متوجهم. آره ببین اتفاقا ماندلا که اونجا میگه سابوتاژ، استراتژی هم که اون ارتش ملی آفریقای جنوبی اتخاذ کرد سابوتاژ بود، خرابکاری بود، تخریب بود. اتفاقا نسخه بومی اون شده خرابکاری شرافتمندانه. داشتم به همونجا میرسیدم. ببین ما تجربه تاریخی داریم. در قرن 20 انقلابا خیلی خشونت آمیزتر بودند تا انقلابا در قرن 21. انقلابا ذاتاً اصطلاحاً رنگی شدند در قرن 21. خشونتشون مراتب کمتر شده به دلایل متعدد. خود همین رسانه‌های اجتماعی یکی از دلایلشه و اینکه حالا دنیا به هم نزدیکتر شده از حیث تغییرات و اخبار. میخواستم بگم که ببین ما مسئولیت اخلاقی داریم نسبت به ایرانی که میخوایم ازش پس بگیریم. اتفاقا من دارم بومی میکنم بحث خرابکاری رو، برای همین شرافتمندانه رو بهش اضافه کردیم. ما میگیم به 57 نگاه کنید. 57 مصداق خرابکاری بیشرفانه است. یعنی شما معیار شرف، محک شرف براتون به 57 نگاه کنید. آن چیزی که 57ها کردند، سینما آتش زدند، ترور کردند، ایران به منابع ملی و منافع ملی ایران ضربه زدن، شما نباید چنین کنید. شما باید یک تمایزی قائل بشید بین ایران، منابع ایران، منافع ایران و مردم ایران و منافع رژیم. یعنی ضربات ما باید هوشمندانه، مستمر و پراکنده به منافع رژیم باشه. اینجاست که اگر شما این تعریف رو ارائه نکنی، شرافت رو نبری در این کانتکست، بگی 57 تا نگاه بیشرفی، الان رو نگاه، شما شرف داشته باش، ایران رو دوست داشته باش چون ایران گرایی، اینجاست که دیگه جمهوری اسلامی نمیتونه فردا که کمپین شروع شد بیاد ادعا کنه که اگر قطاری رو کسی آتش زده مبارزین ایرانگرا بودن. نمیتونه ادعا کنه اگر یه جا بمب گذاشتن، چون خودشون که دیدی سابقه بلندی دارن در بمب گذاشتن در همون اماکن مذهبی که خودشون ازش پول در میارن. اینا بمب میذارن میندازن گردن مخالفین. خب شما اگر این رو تعریف نکنی، شما اگر نگی این شرف و بیشرف، یعنی این دو مرز، اینجاست که جمهوری اسلامی شما از قبل رفتی به پیشواز تمام سناریوی نخنماشون و گفتی تعریف اینه، مفهوم اینه،
مرام ما اینه و این اون کاری است که در عمل انجام خواهیم داد. رضا نگاه کن، قشنگ برگشتی به نکته‌ای که یعنی اون نقطه‌ای که همون ابتدا شروع کردم من، که گفتم که آقا شرافت در اخلاق تعریف میشه، اخلاق یک وضعیت نسبیه. برای 57 ها همچنان متاسفانه هنوز هستن کسانی که میگن آقا اون فعل ها، اون اتفاق ها، نمیدونم اتفاق های درستی بوده. در اخلاق همیشه یک امر نسبیه. در فاصله 1 متر که یک مرزی وجود داره که از فرهنگی به فرهنگ دیگر وارد میشیم، خیلی از اخلاقیات، خیلی از تعاریف تغییر میکنه. شرافت یک امری نسبی است و با الان تا 3 روز هم بشینی صحبت بکنی و استدلال بیاری، من حاضرم تا 5 روز بیشتر از اون 3 روز تو بشینم صحبت کنم، بگم آقا این استفاده واژه شرافت کنار یک فعل اعتراضی رو که ما داریم استفاده کنیم، این استفاده به باور من یک استفاده سانتیمانتاله. اون واژه هوشمندانه من خیلی بیشتر باش موافقم. خرابکاری هوشمندانه خیلی عقلانی تره. تمام تعریفی که تو داری میکنی در راستای هوشمندانه بودنه. شرافت یک امری نسبیه. نمیدونم، به هر حال تعریفی که شماست و وقتی هم که اون بیانیه‌تون یا اون دفترتون یا اون چیزی که منتشر بکنید، قاعدتا من همین صحبت‌ها رو مجدد باهاتون خواهم کرد. من نسبت به این واژه شرافت آقا مشکل دارم. شرافتی که امری نسبی است. شرافت در یک جامعه 90 میلیونی میتونه 1 میلیون تعریف متفاوت داشته باشه، 1 میلیون بازخورد متفاوت میتونه داشته باشه. نمیدونم، امیدوارم حالا یکم نسبت به این واژه، با پیوند این دوتا واژه من اگه اجازه بدی با این فقط کوتاه مخالفت کنم. بله، مخالفت کن. من اصلا مخالفت رو دوست دارم. بفرما. آره، اخلاق نسبی نیست، شرافت هم نسبی نیست. این بحث نسبی بودن یکی از محصولات چپ نو و پست مدرن هاست. نه، اتفاقا اگر اخلاق نسبی بود ما این همه رساله در باب اخلاق نداشتیم. آنچه خوب است و بد است، اینکه آزار نرسونی بد است، اینکه محبت کنی خوب است، اینا اونقدر نسبی نیست. نمودهای اخلاقی ممکن نسبی باشن از یک فرهنگ به یک فرهنگ، اما همونطور که مردم تو خیابون میگن وقتی یک صحنه رو میبینن فریاد میزنن بی شرف، اتفاقا شرافت از اون کلمات و واژگانی است که نشان دهنده یا نشانگذاری کننده اون استعاره های حاکم بر انقلاب ملیه. من کاملا باید موافقم که شاید اگر میگفتیم خرابکاری هوشمندانه همون مقصود بهش میرسیدیم، شاید، من نمیدونم. اما بحث اینه که واژه بیشرف، شرف و شرافت از اون واژگانی است که از اون کلمات کلیدی است، حالا به قول زبانشناسا، که استعاره های حاکم بر انقلاب ملی رو بازنمایی میکنه به بهترین شکل. یعنی شما تصور کن 50 سال بعد ایرانیان دارن مطالعه میکنن انقلاب ملی رو، واژه شرف، بیشرف به عنوان یک شعار و حالا این طرفش چه چیزی شرافتمندانه است، اینها اون کلید واژه ها هست که مورد مطالعه قرار میگیره. حالا در آینده اینا با به عطف ما سبق که نگاه بکنید اینا معنا پیدا میکنه. از طرف دیگه هم من گفتم شرافت اینجا در اینه که شما منافع مردم و منابع ملی ایران رو ضربه نمیزنی. یعنی شما نمیرید جایی که منافع ملی مردم، جان ایرانی ارزشمنده، این نسبی نیست. این که جان یک ایرانی رو نباید بگیری نسبی نیست به نظر من. نگاه کن، سر بحث جان ایرانی رو نباید بگیریم این نسبی نیست. بله، جان هیچ موجود زنده ای رو نباید بگیریم، نه فقط ایرانی. مثلا کاری به ملیت چیز غیر از این نیست. نگاه کن رضا، وقتی میگی شرافت، این رو قبلش بگم، اصولا مصاحبه‌ای که با میلاد آقایی میکنم، با محمود ابطحی میکنم یا با رضا عرب صحبت میکنم، در بخش دوم مصاحبه وارد یک سری مباحث فلسفی و جامعه شناسی میشیم که من خودم لذت میبرم. یعنی دوست دارم بشینم 72 ساعت در مورد این موضوعات صحبت بکنم. طیف مطالعاتیمون بوده، نمیدونم، هممون از یک نسل هستیم که از یک سری مطالعات رو داشتیم، باگ‌های فکری یکدیگر رو کامل میشناسیم، چون که اون منابعی که مطالعه کردیم بدونی که ارتباطی با یکدیگر داشته باشیم منابع مشترکی است، میفهمیم که کجا کی داره یه شیطنتی میکنه که به هر حال در گفتگو آدم‌ها در یک رینگی هستن که حالا کسانی که اخلاقیات رو رعایت نمی‌کنن تلاش میکنن دیگری رو مغلوب بکنن و خودشون غالب بشن. من در گفتگوهایی که با بچه‌ها میکنم اصلا دنبال مغلوب و غالب شدن نیستم، دنبال این هستم که بتونم سوادآموزی داشته باشم، بتونم پرسشگری بکنم، بتونم این رو جا بندازم که آقا آدم‌ها میتونن با هم دیگه اختلاف نظر داشته باشن و در نهایت اختلاف نظری که دارند
دنبال پیروزی بر یکدیگر نباشن. اینو گفتم که بگم آقا نگاه کن، میگی شرافت نسبی نیست. نه من، شرافت کاملا نسبیه. مثل این میمونه که من به شما بگم آقا تعریفت از بگم زیبایی چیست. آیا تو یک تعریف کامل و جامعی میتونی از زیبایی ارائه بدی که تمام جهان و جهانیان بر این باور باشن که آقا زیبایی یعنی این؟ اگر من از تو سوال کنم زیبایی چیست، تو بگی گل زیباست، بعد من میام به تو یک شیء دیگه، یک کانسپت دیگه، یک فکری، یک ایده نشون بدم، بگم آیا این زیبا نیست؟ آیا با معیارهایی که تو از گل تعریف کردی که گل زیباست یعنی این زیبا نیست؟ بعد اونجاست که به چالش کشیده میشه این فکر که برمیگرده در فلسفه افلاطون، اصلا هیچ ربطی به پست مدرن و اینها نداره. به هر حال تعریف شرافت، تعریف نمیدونم زیبایی و اون اخلاق شناسی در زبان اصلا خب قبل از مقوله پست مدرن و اینها در جهان بوده که بخوایم میتونیم بشینیم با هم. چون میدونم قشنگ کله این موضوع هستی و میدونم که اصلا خوراکت سر اینه که بشینیم سر این موضوعات صحبت بکنیم. اگه دوست داشته باشی میتونم یه برنامه بذاریم که اصلا در مورد اخلاق در زبان صحبت بکنیم. یا شما من رو متقاعد میکنید، به من اطلاعات میدید که آقا این خرابکاری هوشمندانه که یک فعل اعتراضی است، داری اشتباه میکنی که میگی ما رفتاری سانتیمانتال با این قضیه داریم میکنیم. یا من شما رو متقاعد میکنم داخل اون نمیدونم منشوری که دارید میدید بیرون، به جای اخلاق، به جای خرابکاری شرافتمندانه بگید خرابکاری هوشمندانه. اگر خواستی حاضرم این کارو انجام بدم. سوال پایانی که ازت دارم رو میتونیم بذاریم واسه، اگر نمیدونم سوال رو مطرح میکنم، اگر فکر میکنی که پاسخت خیلی طولانیه و خیلی جامع باید در موردش صحبت بکنیم، میتونیم یه برنامه دیگر بذاریم. سوالم اینه که آقا اپوزیسیونی که ملی گراست، هر دومون بر این باور هستیم که اپوزیسیون جریان ملی گرایی است و اون فرقه جنون و اینها حالا یا وابسته به جمهوری اسلامی هستن یا نمیدونم خواهان خیلی چیزهای دیگه هستن که ما نیستیم. اون فرقه جنون دشمن ما تعریف میشن یا رقیب ما هستن؟ چون نگاه کن ما میتونیم بیایم بگیم که آقا اصلاح طلبها و اصولگراها و نمیدونم مؤتلفه و فلان که همه اینا زیر چتر جمهوری اسلامی هستن و سید علی خامنه ای رو قبول دارن و فلان، اینا رقیب یکدیگر هستن، دشمن یکدیگر نیستن. چرا؟ چون در یک نقطه که اونم سید علی خامنه ای است و بقای جمهوری اسلامی است با یکدیگر مشترک هستند. آیا ما ملی گرایان و فرقه جنون 57 ها با هم دیگه رقیب هستیم در حوزه سیاسی یا اینکه نه دشمن یکدیگر هستیم؟ اگر فکر می‌کنید این بحث مفصلی است، میتونیم بذاریمش واسه یه برنامه مفصل که در مورد اون صحبت بکنیم، چون واقعا واسه خودم سوال خیلی دوست دارم نظراتت رو بدونم. اگرم که نمیتونی پاسخ بدی. خیلی کوتاه میگم، این باید مفصل یه حالا برنامه دیگه باشه. کوتاه بخوام بگم، رقابت معمولا در یک چارچوب معنی پیدا میکنه، یعنی در یک چارچوب سیاسی. ما چه این چارچوب سیاسی نداریم. مثلا اصولگرا اصلاح طلب رقیب هم دیگن، حالا رقیبی هستن که برادر هم هستن در جنایت. از این طرف ما داریم مبارزه میکنیم برای پس گرفتن ایران، در راه مبارزه با اون دولتی که در حال حاضر سازوکارش حاکم بر ایران و جان ایرانیان رو میگیره. خب طبیعتا ما در حال مبارزه ایم. پس اگر کسی آن طرف باشه طبیعتا ما در حال مبارزه باش هستیم. اما خب مفصل صحبت کنیم که مقدار این یه برنامه مفصل با مرزبندی کنیم. یه برنامه مفصل با رضا عرب و میلاد آقایی مشترکاً خواهم گذاشت. میدونم جفتشون که کنار یکدیگر قرار بگیرن یا من رو هرلیوس خواهند کرد یا اینکه ستایی به یه نقطه‌ای میرسیم. به هر حال جفتشون میتونن مواضع و نگاه‌های متفاوت‌تر از من داشته باشن، میتونن به من چیزهای خیلی مفید و ارزشمندی بیاموزند. آقا 1 دقیقه صحبت پایانی نکن رضا عرب. 1 دقیقه 60 ثانیه است. من هر وقت به مهمانام میگم 1 دقیقه صحبت پایانی، میرن تو 300 400 ثانیه. 1 دقیقه دوست عزیز من 60 ثانیه است. در نتیجه 1 دقیقه صحبت پایانی تو میشنوم. من همه نکاتی که خواستم رو گفتم، برای همین احتمالاً کمتر از 1 دقیقه صحبت میکنم. میخواستم این رو فقط این آخر بگم که به گمان من پروژه محوری بسیار مهمه. تمام نیروهای اپوزیسیون به خصوص خارج از کشور توانشون رو باید بذارن بر تعریف پروژه و پیگیری پروژه ها و خب اگه زیبا میشه اگه بتونن گزارشی هم بدن از هر پروژه هر بار که انجام میشه. داخل کشور هم انقلابیون، گارد جاویدان باید به فکر این باشن که آمادگی خودشون رو حفظ کنن و شبکه‌ای از دوستان، تیم‌های کوچک رو داشته باشن. انقلاب ما زودتر از اون چیزی که فکرش رو بکنید پیروز خواهد شد. رضا عرب در ابتدای در لابلای صحبتاش گفت که فرقه جنون تصور میکنن که ما ارتش داریم، ما ارتش نداریم. ولی من برخلاف رضا عرب تصور میکنم که ما ارتش داریم. ارتش ما ملت ایران و ارتش ما ایران است.
تک تک ایرانیان ارتش ایران هستند و اون توهم و تصوری که فرقه جنون و جمهوری اسلامی داره که ما ارتشی نداریم، میدونم منظور رضا این بود که ارتش سایبری نداریم، چون سر تکون داد و اینا متوجه شدم که منظورش رو، منم خواستم یعنی فقط همین نکته رو بگم که آقا ما ارتش داریم، ارتش ما ملت ایران هستن، ارتش ما وجب به وجب خاک ایران هست. لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. اونایی که بیرون از ایران هستن این پایین میتونن سوپر چت و تانکس رو بزنن، از مجله تصویری سینما رکس که صدای مستقل ملی گرایان است حمایت بکنن. بدون تردید مجله تصویری سینما رکس اگر حمایت های مالی شما نباشه نمیتونه تداوم پیدا بکنه. کسانی که از طریق پیپال بخوان کمک بکنن میتونن داخل اینستاگرام و توییتر دایرکت بدن تا مشخصات پیپال رو بهشون بدم. خیلی بده از این که دارید عادت میکنید که تصویر مهمان ها رو نداشته باشیم، به این خاطر که سیستم استودیو مشکل داره و عوض کردن سیستم استودیو هزینه خیلی زیادی رو میخواد. خیلی بده از این که فقط تصویر من باشه و از مهمان فقط یک عکس باشه، اینجوری خیلی کسالت باره. اصولا بچه‌هایی که در کانادا و استرالیا هستن خیلی دلم به حالشون میسوزه. چرا؟ چون اونهایی که کانادا هستن اول صبح کله سحر مجبورن صدای نکره من رو بشنون و بچه‌هایی که در استرالیا هستن مثل رضای عرب عزیز شب قبل از خواب مجبورن باز صدای نکره من رو بشنون و با صدای من بخوابند. ملت ایران درد و بلاتون به جونم بخوره، ملت ایران بی قضا بلا باشید، ملت ایران مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.